و اون وقتی است که صحبت درباره پادشاهی خواهان میشه و نحوهی که دارن نگاه میکنن به شما، نگاهی که دارند و درخواستهایی که دارند و آیندهی که برای ایران تصور میکنن. شما با گروه های مختلف داری صحبت میکنین، با کشورهای مختلف، با فعالان مختلف، مثل پیامی که دارید برای سپاه دارید، برای نظامی ها دارید، برای هواداران خودتون چی میخواید بگید؟ وقتی که میگید که علاقتون حتی چیز دیگر است، نه پادشاهی خواهان. خب بس این توضیحات رو بتونم بدم و این فقط در زمانیش که واقعا بتونم باشون صحبت خیلی جدی و اساسی داشته باشم. در حال حاضر صحبت من بیشتر با جریاناتیست که طرفدار شکل نظام پادشاهی پارلمانی هستن. گروه های مختلف هستن، من بارها باشون صحبت کردم، با اندیشکده هاشون و به چالش کشیدم که اگر شما بخواین مبنای یک نظام رو، یک مبنای لااقل انتخابی یا باز یه نوع پروسس سلکشنی باز باشه تا اینکه مبنای موروثی باشه، که من شخصا با این موضوع یه مشکلی دارم از این دیدگاه دموکرات، یه راه حلی باز برای این پیدا بکنن و این یه چالش جدیدی است. شاید در اون بخشی از طرفداران شکل نظام به مفهوم پادشاهیش این بحث خیلی باز و به نظر من لازمی است که بهتر زودتر بشه تا دیرتر. برنامه‌ای داری برای این کار؟ خب برنامه من نظراتی است که من نظرات خودم رو باز می‌کنم و ممکنه که خیلی از این افراد اصلا این ایده رو به کلی رد بکنن. من تنها در حد باور خودم و اندیشه خودم توضیح میدم. حالا نهایتاً این تصمیمی است که واسه جامعه بگیره، ولی من موضوع خودم بسیار مشخص ارائه دادم که اگر قرار باشه که ما همچنان یک کلاهک نظارتی داشته باشیم به فرمی که در قالب فلسفه پادشاهی جستجو میکنن، ما میتونیم یه فرم کاملا جدیدی رو داشته باشیم که مبنای چی میگن؟ سلکتیو باشه، انتخابی باشه، تا اینکه بر مبنای ارث بردن مقام باشه. من شخصا با این مشکل دارم و بهشون هم گفتم یه راه حلی باید براش پیدا بکنیم، چون من نخواهم تونست اون وقت دفاع بکنم و تفاوت قائل نشم بین یه شکل نظام نسبت به شکل نظام دیگری. شاید یه بحث لازمیش که بهتر از هم اکنون بکنیم تا دیگه.